خب سلام مجدد دارم خدمت شما عزیزان. قسمت دوم بررسی و نقد کتاب درباره پسران و مردان رو اگر موافق باشین دنبال کنیم. خاطرتون باشه چند وقت پیش من قسمت اول این فایل رو خدمتتون ارائه دادم. کتابی است نوشته ریچارد ریوز و به این قضیه پرداخته که در گروهی از پسران و آقایان طی دهه‌های اخیر ما شاهد یک افت کار کرد، امید به زندگی، انگیزه و پشت کار هستیم و به نقد و بررسی این پرداخته بود که چرا این پدیده اتفاق افتاده. از جوانب مختلف بهش نگاه کرده بود، از جمله مقولاتی مثل رقابت‌های شغلی، رقابت‌های جنسیتی و همچنین مسائل کلان سیاسی و اقتصادی. جالبه این کتاب رو که شما نگاه میکنید دوستان، یک توصیه بهتون دارم. بسیاری از کتاب‌های جدید در حوزه رفتار، مسائل کلان سلامت روان، اقتصاد و غیره، جالبه به یک سؤال نهایی و بنیادین ختم میشن که من در این اسلاید 56 خدمت شما این رو گذاشتم. آیا تفاوت‌های ذاتی در مغز زنان و مردان وجود دارد یا نه؟ Are there essential differences between the female and the male brains یا minds؟ فرقی نداره حالا چه مغز در نظر بگیریم چه ذهن. یه سوال خیلی کلیدیه و جالبه که حتی ریچارد ریوز مشابه خیلی از افراد دیگه تهش میگه بالاخره ما باید بتونیم این سوال رو جواب بدیم و این سوال رو اینگونه مطرح میکنه که میگه مثلا اگر شما جریان شناسی، که باز من تاکید میکنم وقتی شما میخواید در حوزه علوم رفتاری مسائل روان و اینا مسلط بشید باید با جریانات مختلف آشنا باشید، مثلا میگه جریان شناسی که یک انتهاش جمهوری خواهان خیلی محافظه کار قرار دارن، سیاست مداران جمهوری خواه قرار دارن و همینجور ملایمتر میشه تا میرسه به افرادی مثل جوردن پیترسون و غیره. وقتی شما نگاه میکنید اینا ادعا دارن و اصرار عجیبی دارن که بله یک سری تفاوت‌های ذاتی وجود داره که شما نمیتونی اینها رو به حداقل برسونی، نمیتونی حذفش کنی و اینها برخواسته از زیست شناسی و بیولوژی است. به عبارت دیگر در هر کاریش بکنی، هر جوری افراد رو آموزش بدی، هر جوری بخوای مناسبات اجتماعی رو بچینی، مسائل سیاسی رو رقم بزنی، بالاخره بین مغز زنان و مردان یک تفاوت‌های ذاتی قاعدتاً باید وجود داشته باشه. این ادعایی است که اون جریان انجام میده. جالبه وقتی نگاه میکنی تو جریان شناسی فقط جریان جمهوری خواه و راست سنتی و محافظه کار نیست، شما حتی شاهد این هستید که جریان شاید به اصطلاح خودشون پیشرو و لیبرال هم همین رو تایید میکنه و اون گروهی که در واقع مدعیان روانشناسی تکاملی هستند، چون معتقدن نظر تکاملی وقتی جنس ها داشتن تکامل پیدا میکردن عده‌ای از وظایف به عهده مردان افتاده و عده‌ای به عهده زنان افتاده و به همین دلیل این در سخت افزار مغز رسوخ کرده و شما هر کاریش بکنی از بین نمیره. برای همین هم هست که شما وقتی مناسبات اجتماعی رو نگاه میکنی همواره یک سری نابرابری ها و عدم تساوی ها مشاهده خواهد شد. در مقابل ریچارد ریوز هم خیلی خوب به این مسئله اشاره میکنه. ما یک جریان دیگه داریم که نقطه مقابل اینه و کاملا به انکار تفاوت های بنیادین و اساسی میپردازه و میگه هر آنچه تفاوت شما میبینی بین مغز زنان و مردان محصول یادگیری، اجتماع و در واقع کسب از محیط است. و اگر شما بتوانی شرایط کاملا یکسان فراهم بکنی از نظر محیطی و آموزشی، این توانایی ها و گرایشات به هم بسیار شبیه خواهند شد و اون تفاوت ها از بین خواهد رفت. ریچارد ریوز طرفدار اینه که یک سری تفاوت های ذاتی وجود داره. ولی خودش رو در حد افرادی مثل جوردن پیترسون و جمهوری خواهان افراطی نمیبینه. میگه تفاوت‌هایی هست ولی این تفاوت‌ها اونقدر نیستند که خیلی از اختلاف‌هایی رو که ما امروز شاهد اون هستیم توضیح بده. پس بخشی از اون برمیگرده به مناسبات اجتماعی و روانشناختی. حالا چرا حالا اینو میگم؟ به نظر میاد که یه جوریه که نمیتونیم ازش فرار کنیم. هر جوری شما بخواید راجع به مسائل کلان روان فکر کنید باید این سوال رو بتونید جواب بدید. و وقتی هم شما نگاه میکنید که
تفاوت ها چیا هست یک طیف گسترده ای رو در بر میگیره. من در این قسمت هم میخوام مروری داشته باشم به بخشی از کتاب ریوز، هم به چند کتاب دیگه و همینطور بخشی از دیدگاه های خودم رو هم در میان اینها خدمتتون عرض کنم. یک کتابی بود، من قول معرفیش رو به شما دادم، یه مقدار عقب افتاده ولی حتما انجام خواهم داد. فکر میکنم دو سه هفته آینده با این کتاب در خدمتتون خواهم بود. نقد و بررسی کتاب علیه انقلاب جنسی، The Case Against the Sexual Revolution، لوئیس پرین رو نوشته. الان نمیخوام به جزئیاتش بپردازم ولی یه بخشی از کتاب رو اختصاص داده لوئیس پری به تفاوت‌های بدنی و فیزیولوژیک بین زن و مرد. تا اینجای کار من وقتی مستنداتش رو مرور کردم، به مقالاتش مراجعه کردم، احساس کردم چقدر این مقالات معتبر هستند، نظر شخصیم رو بگم، این قسمت رو پذیرفتم. این قسمت هم اینو میگه، میگه که شما شاهد تفاوت قدرت بدنی بین زن و مرد هستید. حالا شما ممکنه بگید اینکه بدیهی، همه اینو میدونستیم، آره، ولی سوال اینه که این تفاوت از کجا میاد؟ آیا محصول تغذیه است؟ محصول کاره؟ محصول ورزشه؟ اگر خانم ها هم شروع کنن مثل آقایون کارهای سنگین بدنی انجام بدن، ورزش رو از سن پایین شروع کنن، آیا اونها هم تفاوت بافت عضله و قدرت بدنیشون کاهش پیدا خواهد کرد یا نه؟ مقالاتی که جمع‌بندی کرده خلاصش اینه، مثلا چند مطالعه اومده به قدرت اندام فوقانی پرداخته. میدونید که این قدرت گریپ، من به این اسلاید برمیگردم، یک شاخص خیلی مهم هست در واقع نخستی ها و میمون های عالی تر. این قدرت ابزارسازی رو مشخص میکنه، دست به یخ شدن رو مشخص میکنه، نزاع و مشاجرات بین فردی رو مشخص میکنه و یکی از شاخص های اصلی اون هند گریپ هست. یه دستگاهی درست میکنه مثل این ورزشی ها که میگیرن، ببینن قدرت مچ طرف چقدره. و مطالعاتی که به صورت انبوه در میان ملت های مختلف انجام شده نمایی رو نشون میده که شما در این اسلاید میبینید. یعنی تقریبا قدرت اندام فوقانی که بخوایم نمود اون رو در هند گریپ، قدرت فشردن مچ در نظر بگیریم، در آقایون یه چیزی حدود دو برابر خانم هاست. و حتی آمار دقیق تر این رو میگه که فقط 5% خانم ها هستند که میتونن با 95% آقایون وارد رقابت بشن. به عبارت دیگر 95% آقایون از 95% خانم ها قدرت اندام فوقانیشون بیشتره و این تا حد زیادی محصول تستوسترون است. این رو لوئیس پری تو کتابش اشاره کرده و دستمایه در واقع بحث خودش قرار داده. میگه هر کاریش بکنید، افراد هر جور تغذیه داشته باشن، ورزش بکنن، در حال یکی از جنس ها از نظر قدرت بالاتنه که بسیار قدرت مهمی در مشاجره و نزاع هست، بر اون یکی تفوق غیر قابل انکار داره. حتی در اینجا یک اسلاید رو گذاشتم، من مبسوط این رو در مرور کتاب علیه انقلاب جنسی اشاره خواهم کرد. شما اینجا سه تا در واقع میشه گفت نمودار میبینید. نمودار آبی قدرت همین گریپ یا گرفتن آقایون هست، قرمز میانگین خانوم ها هست و اون دایره‌ای که در واقع براتون هایلایتش کردم، برجستش کردم، قدرت گرفتن در واقع مچ در قهرمانان جودو و ورزش های رزمی بانوان هست. یعنی شما اگر نگاه کنید حتی اونهایی که به مقام مدال میرسند، به مقام قدرت بالای بدنی در مسابقات جهانی میرسند، کماکان قدرت بدنیشون از میانگین آقایون پایین تره و 50% آقایونی که حتی ورزشکار حرفه‌ای نیستند قدرت گریپشون از این ورزشکاران حرفه‌ای بیشتر خواهد بود. یعنی به صرف اینی که کار یدی میکنن، مکانیکی میکنن، لاستیک ماشین عوض میکنن و تستوسترون دارن، باعث شده که ساعدشون، اندام فوقانیشون اینقدر قوی بشه که 50% آقایون از قهرمانان ورزشی که مدال میارن و در خانوم ها هست قدرت اندام فوقانیشون بیشتره. پس یه چیزی رو که من جمع‌بندی کردم و نمیشه انکارش کرد، تفاوت فیزیولوژیکه. اینو فکر نمی کنم دیگه محصول تغذیه باشه، محصول سبک زندگی باشه. اینو حفظ کنیم. خب این خودش یه تبعات داره، به این تبعات خواهیم پرداخت. اما سوال بعدی اینه، سوال بعدی رو من در اسلاید 60 براتون گذاشتم. فقط قدرت اندام فوقانی نیست که تفاوت نشون میده، یک فهرستی هم اینجا براتون مشخص کردم.
علاقه به ریاضیات و فیزیک، رفتارها و گرایش‌های اجتماعی. خب میدونید که گرایش به ریاضیات و فیزیک در آقایون پررنگ‌تره، رفتارهای جمعی، رویکردهایی با رویکردهای همدلانه، تعامل بیشتر اجتماعی، تلاش برای برقرار کردن ارتباط عاطفی با هم نوعان در خانم ها پررنگ تره. رفتارهای جنسی تفاوت هایی دارند. میدونید یه پدیده هست به نام سوشیو سکشوالیتی که اون ذریب ساده بخوام بگم تنوع طلبی و میل به روابط کوتاه مدت است که باز این ذریب در آقایون نمراتش بالاتره. همدلی بالا و روابط بین فردی در خانم ها نمرات میانگین بالاتره. تفاوت در ابتلا به اضطراب و افسردگی داریم. حالت های افسردگی در خانم ها به صورت کلاسیک اشاره شده که تا دو برابر آقایونه و پرخاشگری و رفتارهای مجرمانه در آقایون واضحاً بیشتره. تعداد زیادی از زندانیان، مجرمان و افرادی که درگیر نزاع هستند، وارد قتل و کشت و کشتار و اینا میشن، مرد هستند. حالا همین اسلاید 60 رو نگاه کنید. قدرت اندام فوقانی، پس یه جوری بیایم راجع به اون مصالحه کنیم. محصول تستوسترونه. محصول تستوسترون که یک آنابولیک قویه و شما این تفاوت رو هم فکر میکنم حتی اگر نگاه کرده باشین تو دختر پسرها میبینید، به محض اینی که وارد دوره بلوغ میشن این تفاوت رو میبینید. یعنی پسر بچه ها یه دفعه میبینید چقدر زور بازوشون زیاد شده، راحت بارفیکس میرن، راحت میتونن آچار بگیرن دستشون، پیچ باز کنن، در صورتی که خانم ها این قدرت رو کسب نمی کنن. و اون مثال شاید بگم جنسیتی که در ظرف و ترشی و اینا رو باز کردن خیلی برای آقایون راحت تره. به همین دلیل هند گریپ قدرت بالاتر دست. اما این سوال اصلی اینه، اسلاید شماره 60، اینا از کجا میاد؟ آیا تستوسترون هم به بخشای از مغز اثر میکنه؟ حالا تستوسترون رو به عنوان سمبول دارم میگم، بیایم بگیم مجموعه عناصر زیستی و بیولوژیک، و این تفاوت ها رو دامن میزنه، یا اینه که این تفاوت ها محصول نگاه اجتماع به آحاد مختلفش از نظر جنسی است و فرصت هایی که در اختیار اونا قرار میده برای رشد و تکامل. من هر چی فکر میکنم واقعا یه سوال خیلی جدیه و جالبه که بسیاری از مناقشات، بسیاری از جدل ها آخر سر به این میرسه که شما جواب این سوال رو چی میدی؟ یعنی منابع چی هست؟ بذار یه مرور اجمالی انجام بدم. اینا تو کتاب ریوز نیست ولی فکر میکنم برای درک بهتر مسئله کمک میکنه. مثلا برگردم به همین اسلاید، همین تفاوت علاقه به ریاضیات و فیزیک رو شما اگه نگاه کنید، مثلا این نمرات ریاضی هست، تفاوت اون در واقع SAT Scholastic Aptitude Test که میدونید شبیه نمرات کنکور هست، در بخش ریاضیات اگر شما نگاه کنید به طور متوسط نمره آقایون از سالهای 1967 گرفته تا 1990 یک فاصله تقریبا 40-50 شماره ای رو که حدود 10% میشه حفظ کرده. یعنی هر کاریش میکنی مثل اینکه آقایون تو ریاضیات 10% نمره بهتر میارن تو آزمون های دانشگاهی و پیش دانشگاهی. و جالبه تو ملت های مختلف هم باز این تکرار شده. یعنی شما از نروژ بگیر، استرالیا، ایسلند، سوئد، کانادا، میاد همینجور تا هندوستان، پاکستان، مصر، آفریقای جنوبی، ترکیه، عربستان، چین، فیلیپین، ونزوئلا و غیره. یعنی شما اگر این اسلاید 62 رو نگاه کنید هیچ جایی نیست که نمره میانگین ریاضیات و توانایی گردش فضایی اجسام، این اسلاید 62 مربوط به منتال روتیشن هست، اینی که شما یک شی رو بگیری و تو ذهنت بتونی سریع این رو بچرخونی و بعد بگی که این چریختی میشه. این بهش میگن قدرت ویژو اسپیشیال یا فضایی بصری که با نمره ریاضیات یه همبستگی بالایی داره. باز شما این تفاوت رو میبینید. سوال. اینم بگم یاد گوردون پنیکوک هم بیفتید. گفتم که ترمز بذارید روی تکانه های شناختیتون. یعنی با یه نگاه شما خب معلومه دیگه. تو تمام ملت ها اگر این تفاوت هست کار یک سری هورمون هاست دیگه. یه بخشایی از مغز بیشتر رشد میکنه، بخشایی که مربوط به قدرت گردش فضایی است و طبعا میتونه این نتایج رو ایجاد کنه. ولی بذارید بریم جلوتر، بحث جدیتر میشه و اینم بهتون قول میدم، اینجوری براتون میگم، وقتی شما از یک شعور بالاتر higher intelligence
به مسائل نگاه میکنید یه شیرینی خاصی داره. یعنی بعضی مسائل با یه نگاه ساده به نظر میرسن، جوابش مشخصه، ولی وقتی میری دور از بالا نگاه میکنی، تفاوت higher intelligence وقتی داره به lower intelligence نگاه میکنه، یکی از جذابترین پدیده های طبیعته. شما تو سلسله حیوانات هم همینو میبینید. میبینید مثلا گربه ای که مغز خیلی بالاتری داره وقتی داره مثلا به یک جوجه نگاه میکنه. و بعض همین پیچیدگی هست وقتی یک شامپانزه داره به رفتار یک گربه نگاه میکنه. و بعد هوموساپینز وقتی داره به رفتار اینا نگاه میکنه. و باز توی هوموساپینز یک سری از اون نگین های درخشان اندیشه که دارن به بقیه نگاه میکنن. یعنی پیچیدگی رو میبینن. پس سریع بیایم نتیجه نگیریم و ببینیم چیه، چه تفسیرهایی وجود داره و اینا رو چجوری میشه اشاره کرد. یا یه کتاب پرفروش بستسلری که فکر کنم همه شما دیگه با اسمش آشنا هستید، مردان مریخی و زنان ونوسی، که این راجع به تفاوت‌های گرایشات و نوع سبک‌های دلبستگی عاطفی و جنسی بین دو جنس بحث میکنه، جان گری، که اونم باز همون نکاتی هست که فکر میکنم همه شما باهاش آشنا هستید. یا باز یافته دیگری که کماکان ذهن رو درگیر میکنه و اونم PhD هایی هست که در دانشگاه های مختلف غربی در واقع میزان دانشجویان دختر و پسر. این اسلاید رو من چند جای مختلف استفاده کردم و همونطور که شما میبینید اون علوم STEM در واقع علم، تکنولوژی، مهندسی و ریاضیات PhD هایی که خانوم هستن تقریبا 1/4، در صورتی که در علوم روانشناسی، علوم پزشکی، علوم بهداشتی 50% به بالا خانوم هستند. باز این عدم توازن آیا محصول تفاوت ذاتی است یا نه؟ ریچارد ریوز میگه تا حد زیادی بله، جوردن پیترسون خیلی افراطی میگه بله. مثلا همین نمودار رو تو چند تا مناظره هست به جوردن پیترسون نشون دادن، گفته خب کاملا طبیعیه دیگه، روانشناسی به مسائل همدلی، به مسائل خواندن ذهن طرف مقابل، به نوعی درگیر شدن عاطفی با دیگران برمیگرده و هم در خانم ها توش خیلی مسلط ترن و توش خیلی بیشتر دارن نمود پیدا میکنن، در مقابل ریاضیات به مسائل مکانیکی، علیت و مسائل در واقع دترمینیستیک فیزیکی برمیگرده که آقایون طبیعتا به خاطر اون مغز درونگراشون بهش علاقمندترن و تو این حوزه هستن. بحث جدیه و منهای تبعات اجتماعیش، منهای تبعات فمینیستی یا ضد فمینیستیش ذهن آدم رو درگیر میکنه که این مغز چجوری کار میکنه، آخه چه شکلی میشه که یه بخشایش رشد میکنه توی عده، آیا واقعا هورمونه، آیا حتی رب داره به قدرت اندام فوقانی یا نه. باز بریم جلو ببینیم چی میشه. و باز این فردی که به نوعی من فکر کنم دیگه اینقدر اسمش رو در سخنرانی‌های مختلف آوردم، ممکنه شما دیگه دوچار خستگی شده باشین، لارنس لاری سامرز، که اگه یادتون باشه اشاره کردم که این همون وزیر خزانه داری آمریکاست که بعداً رئیس دانشگاه هاروارد شد و در یکی از سخنرانی‌ها وقتی راجع به همین مسئله ازش پرسیده بودن و او داشت پرزنتیشن سخنرانی ارائه می‌داد، جزء نظریات اینو گفته بود که در سال 2005 این کار رو کرده بود که خب آره دیگه، بالاخره ما مغز مردانه داریم، مغز زنانه داریم و مغز مردانه به سمت علوم پایه، علوم، تکنولوژی، مهندسی و ریاضیات میره و این تفاوت تقصیر دانشگاه هاروارد نیست، تقصیر بیولوژی این هاست. و میدونید این اینقدر سر و صدا کرد که منجر به استعفای او سال بعد شد، 2006 مجبورش کردن استعفا بشه، استعفا بده. و جالبه بعدن تو دولت اوباما که کاندیدا شد برای وزیر خزانه داری به خاطر همین حرفا نذاشتند. یعنی اون جریانی که برابری طلب هست واضحا گفت نمیشه، همچین آدمی حق نداره وارد کابینه بشه، یا آدمی که معتقد تفاوت‌های ذاتی بین مغز مرد و زن وجود داره. و دوستانی که با این اصطلاح کانسل کالچر، یک فرهنگ کانسل کردن و بستن سخنرانی آشنا هستن، یکی از اون حوزه‌هایی که خیلی توش اتفاق میفته. یعنی همینطور که الان برای من اینجا صحبت کردن ممکنه در واقع سوگیری هایی از طرف بعضی ها شکل بگیره، تو غرب حتی میگن بدتره. یعنی شما به این راحتی نمیتونی بری راجع به این قضیه صحبت کنی. یه جریان های افراطی این طرف میان میگن که شما داری سوگیری زیستی میکنی و جریان اون طرف دیگه میان میگن شما علم پایه رو داری انکار میکنی. ولی بریم جلوتر ببینیم باز چی پیدا میشه. و داستان لاری سامرز، لاری سامرز یه جمله دیگه هم داشت اگه یادتون باشه که من خیلی به اون جملهش علاقه دارم،
و اونم این بود که در واقع دست نامرئی قدرتش از دست پنهان بیشتر است. در واقع invisible hand قدرت بیشتری از hidden hand داره. حالا تو این کلیپ بهش نخواهم رسید ولی چند کلیپ دیگه خدمتتون ارائه میدم که شما به قدرت عجیب دست نامرئی در مقابل دست پنهان حتی در تفاوت‌های جنسیتی پی خواهید برد. خب باز اسلاید دیگه هست، این از کتاب خود ریوز هست و در این اسلاید اشاره جالبی داره که با وجود اینی که اشاره شده بود که خانم‌ها در رشته‌های استم، همون رشته‌های علوم و تکنولوژی و مهندسی و ریاضیات کمتر هستن، ولی اگر نگاه کنیم تو 40 سال اخیر یک افزایشی بوده، مثلا از 12.5% تقریبا افزایش پیدا کرده به 20.5%، هنوز به 50% نرسیده ولی ما شاهد این تغییر هستیم و اینم یکی از اون مباحث جالبیه که یک اتفاق میفته و بعضیا ممکنه بگن که این یه پدیده کوتاه مدته و دیر یا زود این دوتا با هم برابر میشن و دیدی گفتیم حرف ما درست در اومد، تفاوت ذاتی وجود نداشت، اینا محصول فرهنگ بود، باید منتظر باشیم ببینیم. ولی باز نگاه کنیم برای آشنا شدنتون با این جریان شناسی، من چند تا کتاب خدمتتون بگم. اینا کتابایی که بعضیشو قبلا مرور کردم، بعضیشو بهتون توصیه میکنم، منتها توصیه میکنم برای اینکه به این دو طرف کفه ترازو رو نگاه کنید، آیا ذاتیه یا اکتسابی و محیطی. مثلا این کتابی هست The Dark Side of Man، در واقع نیمه تاریک مرد، این من به معنی بشر نیست، اینجا به معنی مرد هست، مایکل گیگلیری این رو نوشته 1999. این از اون کتاب‌های خیلی پر فروش شد، مثلا این یکی از اون سمبل اوناییه که معتقدن تفاوت ذاتی وجود داره و این تفاوت ذاتی محصول زیستی است و اشاره میکنه که آره مردان در واقع خشونت طلب هستند، مردان خشنتر هستند، بیشتر درگیر نظام میشن، بیشتر درگیر رفتارهای مجرمانه میشن و این تو ذاتشونه. این حرف گیگلیریست، یعنی این نیست که جامعه بهشون اینجوری آموزش داده، ولشون کنی هر کاریش کنی بالاخره یک تفاوتی خواهید دید. یا این یه مقدار افراطیه خب گیگلیری، ولی افرادی که دانشگاهی تر هستند و اصطلاحاً خوشنام ترن، مثلا استیون پینکر فرد بسیار خوشنامیه، لااقل در جریانی که به جریان مدرن یا پیشرو معروفه، پروگرسیو ها، مثلا میدونی اشاره‌ای داره که خیلی طرفدار مدرنیزمه، طرفدار رشد علم هست، یکی از طرفداران بسیار جدی عقلانیت و روشنگری است، پدیده انلایتنمنت. با این حال کتاب مشهورش هست بلانک سلیت و در این کتاب باز میگه ببین تفاوت هست دیگه، The Modern Denial of Human Nature عنوان فرعی کتابشه که انکار مدرن ذات بشر. یا همین بارون کوهن که گفتیم البته به خوشنامی پینکر نیست و یه مقدار جنجال بیشتر پشت اسمش هست، پشت کاراش هست، The Essential Difference، تفاوت ذاتی، تفاوت ماهوی، که باز به همین میپردازه که مغز مرد و مغز زن متفاوته. و من اگر خاطرتون باشه این رو در الگویابان یا الگوجویان، در واقع کتابی که مربوط به خود سیمون بارون کوهن هست، مربوط به 2020 بررسی کردم و خدمتون گفتم که اشاره میکرد که منتهی علیه مردانه شباهت داره به صفات اوتیستیک، علاقه عجیبی به اکتشاف علمی، اختراع و درگیر شدن با وسایل مکانیکی داره و همینطور که شما حرکت میکنید به سمت مغز زنانه میاید یا ذهن زنانه میاید، حالا هر جور میخواین تعبیرش کنید، اونجا بیشتر مسائل اجتماعی و بین فردی میشه. یا این یکی رو نگاه کنید، این دوتا، این یکی به اندازه اون دوتا خوشنام نیست، تو لیست سیاه بدنام قرار داره، در واقع چارلز مری هست. اگرم بخوایم بدونیم چرا تو لیست بدنام قرار داره، برای اینکه یکی از کتاب‌هایی که خیلی مشهور شد و خیلی جنجالی شد The Bell Curve، ریچارد هرنستاین یا هرنستاین و چارلز مری، این کتاب در واقع زنگوله اشارهش بر اینه که هوش هم یک توزیع نرمال در جامعه داره، منتها اون قسمتش که خیلی جنجالی شد اینه که اشاره کرده بود ببین تو طبقات مختلف اجتماعی و نژادها هم این تفاوت وجود داره و
برای همینه بعضی ملت‌ها خوب رشد می‌کنن، بعضی ملت‌ها خیلی سریع مدرن میشن، بعضی ملت‌ها دیگه هر کارش می‌کنه درجا می‌زنن. این ادعای چارلز موری بود. به قول معروف چارلز موری از رو نرفت. این همه که بهش حمله کردن، با این حال یک کتاب جدید نوشته، Human Diversity. من این کتاب رو راستش بخوام گذاشتم تو لیست بررسی. منتها خب باش مخالفم، از همینجا الان اعلام کنم. ولی اشارهش اینه The Biology of Gender, Race and Class. این یه ذره ترمز بریده و این ترمز بریدگی و شجاعتش جذابش میکنه. در واقع میشه زیست شناسی جنسیت، نژاد و طبقه. و چارلز موری از اوناییه که کنار اون آرتور ینسن اشاره کرده بود ببین تعارف رو بذاریم کنار. نژادها از نظر صفات بیولوژیک با هم فرق دارند. بعضیا تکانه‌ای ترن، بعضیا یجابشین ترن. جنس ها هم فرق دارن و طبقات اجتماعی هم فرق دارن. و این توضیح میده این تفاوت های پایدار اجتماعی رو. همینجا یه نکته خدمتتون بگم. اونایی که گفتم میخوان یک هوموساپینز هوشمندن که با شعور بالاتر میخوان به lower intelligence نگاه کنند. وقتی امثال چارلز موری رو نگاه میکنی یک تناقض قشنگ پیدا میشه. چند اسلاید قبل من تفاوت‌های بنیادین به شما نشون دادم بین زن و مرد. وقتی اومدن نگاه کردن دیدن بین قومیت‌ها، نژادها و طبقات اجتماعی هم تقریبا همین تفاوت‌ها وجود داره. اینجا شما سر یه دوراهی خیلی خطرناک گیر می‌کنی. یا باید بپذیری بعضی ملت‌ها نمیتونن پیشرفت کنن به این دلیل که خب بیولوژیکلی اشکال دارن، زیست شناسی اشکال دارن، یا اینی که فرض کنی که این تفاوت‌ها محصول اجتماع، محصول شرایط رشد و محصول مناسبات اقتصادی است. برای همینه من میگم کتاب چارلز موری میارزه به بررسی و خوندنش. چون اگر شما بیا بگی خیلی خوب ما میگیم تفاوت‌های زن و مرد همه جا تو همه فرهنگا دیده شده و این پس نشون میده ذاتیه. یه پله برو اونورتر. وقتی اومدن نگاه کردن دیدن بسیاری از شاخص‌ها همون تفاوت‌ها تو توانایی ریاضیات، توانایی گرداندن اجسام در فضا و غیره بین نژاد سفید و نژاد رنگ تیره تر وجود داره. اینو چی میگی؟ آیا اینجا هم همونقدر ذهنیت زیستی جلو میای یا اینجا به خاطر دیگه درست بودن سیاسی و ترس از حمله در واقع گروه هایی که به درستی حمله میکنن و شما رو به نژاد پرستی متهم میکنن، به طبقه پرستی متهم میکنن، اینجا کوتاه میای و میگی که نه دیگه این مال اینیه که شرایط محیطشون فرق کرده، مثلا اینا جرم توشون بیشتره، بیشتر زندان میافتن. نشون میگه آقایون بیشتر از خانم ها زندان میافتن. میگه درسته، ولی تو کشورهای غربی هم نگاه میکنی سفیدپوستا کمتر از بقیه زندان میافتن و تقریبا این یه الگوی ثابت تو همه ایالت های آمریکا، آمریکای شمالی و اروپای غربی هست. و اینو چیکار میکنی؟ آیا حاضر اینجا هم وایسی پاش و بگی که این تفاوت بیولوژیکه یا نه؟ برای همینه میگم از هایر اینتلیجنس به مسائل نگاه کنید، یه ذره پیچیدگیش خیلی جذاب میشه. بس این از کجا میاد؟ یا اینو دیگه چی کار کنیم؟ به قول این اینو کجای دلمون بذاریم؟ برای همین کتاب چارلز موری خواندنیست و دقت کردن. یا ملوین کانر رو داریم که این رو باز ریچارد ریز ازش نام برده. ملوین کانر هم یک انسان شناس آنتروپولوژیسته و اینم واقعا اشاره جدی داره که آره این تفاوت‌ها بیولوژیکه دیگه، محصول همون اجتماعات شکارچی گردآورنده اولیه است. یا حتی اگه یادتون باشه کتابی رو خدمتتون معرفی کردم، پرورش انسانیت ما، Nurturing Our Humanity، ریان آیسلر و داگلاس فرای. و خاطرتون باشه اشاره کردم که ریان آیسلر از یک دیدگاه ضد سلطه طلبی به دنیا نگاه میکنه و اشاره کرده بود که در کتاب The Chalice and the Blade، در واقع جام و تیغ، اشاره کرده بود که مناسبات بشری میتونه یا سلطه طلبانه باشه یا مشارکتی باشه. هرچقدر سلطه طلبانه تر باشه به مردسالاری سنتی و میشه گفت اون ماسکولینیتی، مردانگی سمی شبیه تره، هرچقدر به سمت مشارکتی بره به جوامع عدالت طلب، برابری طلب و گریزان از خشونت شبیه. و او اشاره کرده بود که به جای اینکه بیایم بگیم صفات مردانه، صفات زنانه، بیایم بگیم صفات سلطه طلبانه، دومینیشن، در مقابل صفات برابری و مشارکت، پارتنرشیپ. و این گونه در واقع این جدل جنسیتی رو تبدیل بکنیم به یک جدل رویکرد اجتماعی. من این رو در کتاب پرورش انسانیت ما مبسوط توضیح دادم، الان نمیخوام بیشتر بپردازم. ولی جالبه وقتی نگاه میکنی ریان آیسلر
و داگلاس فرای هم باز میگن ما تفاوت‌های زیستی داریم، بیولوژی رو نمیتوان انکار کرد. خب پس میبینی جریان، اگه از نظر آماری بخوام بگم، تعداد اونهایی که به جریان تفاوت‌های ذاتی معتقدن تو اکثریت هستن، تو اکثریت مطلق نیست، اکثریت نسبی است. در مقابل ما جریان دیگری رو داریم، اینا رو هم باید بخونید، Gender and Our Brains، جینا ریپن. این خیلی یه ذره تند نوشته، ولی اشارهش اینه که آره، همونطور که ما یک سری افسانه و اسطوره داشتیم، الان هم این افسانه و اسطوره ها زیر سوال رفته، نه همچین تفاوت‌هایی وجود نداره و بسیاری از اینها خطای اندازه‌گیری است و خطای موقعیتی است. پس این کتاب رو در لیست مطالعه خودتون قرار بذارید، اون ور کف است. و باز یک کتاب دیگه که این رو من بهش خیلی علاقه دارم، Delusions of Gender: The Real Science Behind Sex Differences، علم واقعی ورای تفاوت‌های جنسیتی. در واقع اسمش میشه هذیان یا وهم یا توهم جنسیت، کوردلیا فاین. کوردلیا فاین معتقده که مناسبات اجتماعی و اکتسابی و فرهنگ و زبان، میدونید اینا همه مطالبی است که بعداً روی مغز ما سوار میشه، مثل نرم افزارهایی که شما روی گوشی یا لپتاپتون اینستال میکنید، این تفاوت‌ها رو ایجاد میکنه و میتونه بسیار پررنگ بشه. میدونید کوردلیا فاین، کتاب دیگری از او وجود داره که من قبلا خدمتتون معرفی کردم، تستوسترون رکس، تستوسترون شهریار یا تستوسترون پادشاه، که اشاره میکنه که چجوری باور به اینی که همه این تفاوت‌ها رو یک سری هورمون ایجاد کردن، مدت‌ها در بر علم سلطه داشته و الان که دقیق‌تر نگاه میکنن میبینن نه، اینجوری هم نیست که تستوسترون که میره بالا شما خشونت طلب بشی، تستوسترون که بره بالا شما از نظر جنسی تنوع طلب بشی، یا تستوسترون که میره بالا ریاضیاتت بهتر بشه. این گونه نیست و این یک ساده انگاری قضیه است. خب فعلا دارم یه ذره جریانا رو براتون مرور میکنم، ممکنه یه تعداد اسم به گوشتون بخوره و خستتون کنه، ولی اینا مهمه، اینا رو باید بشناسید. یعنی وقتی میرید تو یوتیوب مثلا میبینید منازله کوردلیا فاین هست مثلا با یک فرد دیگه، واقعا آدم احساس میکنه که چقدر جالبه بشینه اینا رو گوش بده و منطق هر طرف رو نگاه کنه. ولی این منطق واقعا یک تبعات جدی داره دیگه. مثلا کوردلیا فاین میگه وقتی شما به یک سری تفاوت‌های زیستی معتقد میشی، یا اصولا این جریانی که منتقد تفاوت‌های زیستی هست، میگه بعد خیلی چیزا منطقی میشه دیگه. خب برای چی مثلا رشته پرستاری 90% خانم هستند، رشته روانشناسی گرایش جدی هست که خانم ها به اون رشته برن در مقابل مهندسی برن؟ خب دلیلش اینه دیگه، دلیلش اینه که مغز اینا فرق داره، در صورتی که میتونه دلیل دیگه‌اش این باشه که خب یک سری هویت های فرهنگی شکل گرفته، یه چیزی خیلی مرسوم شده و افراد وارد اون گروهی میشن که احساس میکنن بهش تعلق دارن. باز یک شاهکار دیگه جسی پرینس هست که این رو هم من توی اینستاگرام باز معرفی کردم، Beyond Human Nature. این خیلی عمیقه، یعنی اونایی که میخوان واقعا با higher intelligence به جهان نگاه کنند، اکیداً توصیه میکنم کتاب جسی پرینس رو دنبال کنند، ورای طبیعت انسان. این به اون جریانی تعلق داره که میگه خب درسته ما ممکنه تفاوت‌های بیولوژیک داشته باشیم، ولی قدرت فرهنگ، زبان و اکتساب به قدری بالاست که میتونه بسیاری از زیر ساختهای ذاتی مغز رو دستخوش تغییر کنه. من در کتاب ماشین تجربه به فرایندهای شبیه این اشاره کردم. خواهش میکنم برگردین این فایل رو هم دنبال کنید. مثلا همین مثال درس، لباس، در اسلاید 82 شما دارید. میگه وقتی ببین اکتساب، محیطی که توش روش کردی، اینی که بیشتر با نور مهتابی روش کردی یا نور آفتابی، هر دفعه رفتید لامپ بخرید و روش دیدید نوشته مهتابی در مقابل، یا مثلا نوشته سرد مهتابی یا گرم آفتابی، نگاه کنید ببینید اینی که تو کدوم یکی از این نورها بیشتر ساعات روزتون رو بگذرونید، به تحول سیستم ادراکی و بینایی شما منجر میشه و باعث میشه رنگ این لباس رو که در اسلاید 82 میبینید متفاوت درک کنید. این دیگه خیلیه. یعنی مثلا من در مقابل خونمون رو بیشتر با کدوم لامپ روشن میکنم؟ با لامپ نور سفید روشن میکنم یا نور زرد؟ کم کم سیستم شما عادت میکنه که اشیا رو تو اون نور ارزیابی کنه. و وقتی رنگ این لباس رو اون اسلاید وسط
اون عکس وسط در اسلاید 82 میبینه، سوالش بر سر اینه که اون تیره ترها آیا مشکی هستند و اون قسمت دیگه آبیه، یا اون تیره ترها طلایی هستند و اون قسمت کم رنگ تر سفیده. و جالبه وقتی این پرسش نامه اینو به سوال گذاشتن، عده ای اومدن گفتن خب لباس معلومه طلایی و سفیده، عده دیگه گفتن داد میزنه سیاه و آبیه، و اینقدر تفاوت بینایی. یا این ادوارد ادلسون که میدونید یکی از قشنگترین خطاهای بصری است که در واقع مربع A و مربع B از نظر saturation، از نظر تیرگی دقیقا یکسانن. شما میتونید عکسش رو بگیری، قشنگ کات کنی، برداری پیس کنی که من اون کنار براتون انجام دادم، و A و B میبینید کاملا یکی هن. در صورت که با یه نگاه شما میگی ببین دیگه B داره داد میزنه، اسلاید 83 رو یه لحظه نگاه کنی، B داره داد میزنه که رنگ روشنتره تا A، بعد اینا رو برداری بچسبونو کنار. پس چرا اینجوریه؟ میگه سالها تجربه، ماشین تجربه این رو میگه. وقتی همچین نمادی رو میبینه میگه ها این تو سایه است. ببین اون ستونه اون کنار هست، اون ستون سایه انداخته. و مغز ما بر اساس هزاران دقیقه تجربه دیدن اشیا در نور و سایه فهمیده که اونی که تو سایه است روشنتره، ولی چون نور بهش نخورده یا تو سایه افتاده یا نور اطراف آمبیانس در واقع به گونه هست، باعث میشه شما اونجوری تیره تر ببینی، اون در اصل روشنتره، پس اینو درستش کن. و این محصول اکتسابه، محصول اکتساب هست. حالا سوال، وقتی سیستم بینایی ما اینقدر میتونه دستخوش تغییر بشه به واسطه تجارب قبلی، آیا سیستم هایی مثل قدرت ریاضیات ما، قدرت پردازش ما، اینها نمیتونن اینقدر تغییر کنند؟ 10% تفاوت رو نمیشه توضیح داد؟ الان این تفاوت رنگی که شما اینجا میبینید به مراتب بیشتره. واقعا اینو چرا دارم میگم؟ من که میخوام بگم عمیق‌تر بیاندیشید و دنبال پاسخهای ساده نباشید. پاسخهای ساده جذابند. به شما دو تا مولکول میگن، یعنی میره اون قسمت مغزت رو بزرگ میکنه، پس شما توان ریاضیت میره بالا، این قسمت رو کوچیک میکنه، اینجوری میشه. ولی عده میگن نه خیلی پیچیده. و وقتی پیچیده نگاه میکنی اون جذابیتش وقتی میگیرتتون، من بهتون قول میدم نمیتونی بذاریش کنار، یعنی آنچنان گیرایی داره مثل یک اعتیاد میشه براتون. چند تا مقاله دیگه همینجور به عنوان مش نمونه خروار است خدمتتون ارائه بدم. مثلا این یکی جالب بود، اومده بودن دیده بودن در کشاورزان چینی، جورنال ساینس چاپ کرده 2014، large scale psychological differences within China، تفاوت‌های کلان روانشناختی در درون چین، explained by rice versus wheat agriculture، توسط کشت برنج در مقابل کشت گندم توضیح داده می‌شود. یعنی چی؟ اومده بودن دیده بودن انسان‌هایی که کشاورز برنج هستند تو مقیاس‌های همدلی، توانایی خواندن ذهن دیگران و اتصال عاطفی بالاتر از کشاورزهایی هستند که گندم میکارند. و این تفاوت‌ها شاید حتی بیشتر از تفاوت بین زن و مرده. یعنی اون تفاوتی که شما بین زن و مرد می‌بینید و میندازی گردن تستوسترون، اومده نه همون تفاوت است بین کشاورزهایی که گندم میکارن با کشاورزهایی که برنج میکارن. و ممکن شما بگید چه ربطی داره مثلا تو برنج چه ماده‌ای هست، تو گندم چه ماده‌ای هست؟ ولی جنبندی که کرده، و بعد اینم بهتون بگم که اینا چه جوری آنالیز میکنن که توی ژورنالی مثل ساینس چاپ میشه، این است که دو تا تفاوت رو نشون بدم بگم من گردن امینه. میان تحلیل میکنن، تحلیل دقیق آمالی داره، پدیده یه ریگرشن رو اندازه میگن، شاخص های مختلف، درآمد، اندازه خانوار، همه اینا رو توی معادلات وارد میکنن، سهم اونا رو حذف میکنن، بعد میبینن باز تهش یه سهمی باقی میمونه که این مربوط به نمیدونم نژادشون، تعداد بچه‌هاشون، سنشون، درآمدشون، نمیدونم گرمسیری سردسیری بودنشون نیست، اینا همه اینا رو کنترل کردن، باز دیدن تفاوت هست. و مثلا اشاره اینا به این بود که پدیده کشت برنج یک پدیده جمعی است، نیازمند همیاریه، نیازمند همکاریه، نیازمند همدلیه. شما نمیتونی نشاکار تک باشی، اون که بتونی اون محیط رو آماده بکنی و درستی آبیاریش کنی، سر موعد بکاری، سر موعد برداشت کنی، یک روحیه جمعی میخواد. و شما هم اگر دیده باشید این نشاکاران زحمتکش همه با هم کنار هم هستن، خیلی مواقع با هم سرود میخونن،
همه با هم میرن سر مزرعه دوباره بر میگردن، یه جوری حتی کنار هم وایستادن سر خط دارن مثل که متر متر میرن جلو، در صورتی که گندمکارها بیشتر فردی هستند. به عبارت دیگه اینکه شما گندم میکاری یا برنج میکاری به تفاوت فردیت اندیویجوالیزم منجر میشه. این همون جمله قشنگ لری سامرسه، نیروهای نامرئی از نیروهای پنهان خیلی قوی ترند. نیروهای نامرئی چیه؟ اینی که شما داری گندم میکاری در مقابل برنج، هیچ کی به عقلش نمیرسه. این تفاوت میذاره روی فردیت شما، روی اندیویجوالیزم، به یک شاخص خیلی مهمه. میدونید وقتی اندازه گیری میکنم میگن انسان غربی فردگراست. حالا من در کتاب معرفی خواهم کرد که مقوله فردگرایی رو بیشتر بهش میپردازم، در صورتی که جوامع شرقی یک نوع کلکتیویسم دارن، یک نوع جمعگرایی دارن. و ممکنه شما اینو بندازید گردن آموزه‌های کنفوسیوس، بندازید گردن سیاست‌های حزب کمونیست، بیاندازید گردن زبان ماندارین و غیره. اینا میشه چی؟ اون قسمت پنهان یا هیدن، یک عنصر فاعل ایجنتیک توش هست. در صورتی که لری سامرس میگه نه، اون عناصر نامرئی خیلی پررنگ ترن، خیلی قدرتشون بیشتره. سبک آبیاری، سبک اینی که باید همه با هم آبیاری کنیم یا اینکه نه هر کی میتونه سر هر ساعتی خاص بره سر زمینش رو برگرده، این کم کم افراد رو از نظر ذهنی متفاوت میکنه و تفاوت‌های روانشناختی ایجاد میکنه. یا یه کار مشهور ریچارد نیسبت، میدونید نیسبت یکی از روانشناسان بسیار تاثیرگذار قرن 20 بود. کاری که ریسپت انجام داده بود این بود ژاپونیا رو با آمریکایی‌ها مقایسه کرده بود و متوجه شده بود این آزمون معروف عکس‌های آکواریوم هست که شما در اسلاید 85 این رو شما می‌بینید که یه سری ماهی رو طراحی کرده بود، دیاگرام بود که این ماهی‌ها عوض می‌شدند و می‌خواست حافظه افراد دو نژاد مختلف، دو گروه قومیتی مختلف، یعنی ژاپونیای اصل با یک فرهنگ جمع‌گراتر در مقابل آمریکایی‌های فردگرا رو بسنجه. و چیزی که پیدا کرده بود جالب بود. آمریکایی‌ها خیلی دقیق‌تر بودند در درک تغییر الگو، شکل یا رنگ ماهی‌ها. یعنی وقتی به افراد ماهی نشون میداد، اون آمریکایی‌ها حافظش خیلی بهتر میمون. نه نه این بالش عوض شد. یعنی یه تعداد ماهی نشون میداد، میگفت که ببین این همونه یا نه. نه نه این ببین دومش یه ذره پهن شد. این رنگ این خال نداشت تای دومش. آمریکایی نسبت به ژاپنی تو تستا بهتر عمل میکرد و باز این بهتر عمل کردن و تقریبا معادل همون بهتر عمل کردن مردان در مقابل زنانه. و دیگه شما خیلی بعیده بخواییم بگی اینا دیگه مال زیست شناسیشونه. و بعد چه اتفاقی افتاد؟ ژاپنیا از اون طرف اگر شما پس زمینه رو تغییر میدادی سریعتر متوجه میشدن. یعنی مثلا تو عکس میگو آه نه نه اون گل پشت ماهیه، اون گیاه پشت ماهیه، اون نبود، یکی دیگه بود. اون جلبکه این ریختی نبود، اون جلبکه 4 تا شاخه داشت، الان شد 3 تا شاخه. در صورتی که بهش گفته بودن به ماهیه دقت کن، ولی اون ناخواسته به پس زمینه دقت کرده بود. و بعد ریچارد نیسبت نتیجه‌ای که گرفته بود این بود که هر چقدر شما در محیط جمع‌گراتر رشد می‌کنی، وقتی داری به میدان بینایی نگاه می‌کنی، به اطرافت نگاه می‌کنی، اون هدف رو کم رنگ‌تر و پس زمینه رو پررنگتر میبینی در مقایسه با افرادی که در محیط‌های فردگرا رشد کردند. اصطلاحاً تمایز شی از پس زمینه، figure from background. حالا شما باز فکر کن، یعنی او یعنی ما تو محیطی که رشد میکنیم که همه باید با هم صبحانه بخوریم، همه باید با هم زندگی کنیم، همه باید موقع ناهار نمیدونم یه مناسک خاصی رو اجرا کنیم، حتی باعث میشه سیستم توجه و بینایی ما اینجوری باشه که همین الان که شما دارید منو نگاه میکنید، اگر حرف نسبت صحت داشته باشه و در واقع درست باشه، اونهایی که الان جمع‌گراتر هستید یک نوع فرهنگ اجتماعی محورتر دارید در مقابل اونهایی که فردگرای مطلق هستن، ایندیویدوالیست هستن، اون پس زمینه من رو بیشتر متوجه خواهید شد در مقایسه با اونایی که فردگرایند. نه اینکه بگم اونو بیشتر از من متوجه میشید، نه، هر دو دارید به من نگاه میکنید، به چهره من، به عرایض من گوش میدید. ولی اونی که جمع‌گراتره کمتر رو من زوم داره و یه مقداری به اینام نگاه میکنه، یه خود از سهم من کم میکنه، به سهم پس زمینه میافزایه. هرچند در هر دو حالت من در مرکز توجه این کلیپ هستم، ولی اون پس زمینه رو میبینه. برای همین اگه تغییر رنگ کتابی چیزی اتفاق بیفته، اون سریعتر متوجه خواهد شد. خب باز اینا یافته‌های جالبیه. یعنی سبکی که شما توش بزرگ شدی، اینا ببینید باز اسلاید 86 اینو نشون میده که
وقتی پس زمینه رو عوض میکنی ژاپنی زودتر متوجه میشه، در صورتی که اون آمریکایی رو خود قضیه حساس است. آمریکایی خیلی رو پس زمینه در واقع موفق عمل نمیکنه. خب یا مثال دیگرش رو حالا در فرهنگ‌های دیگه اجرا کردن، یک گرگ رو گذاشتن به جای ماهی در آکواریوم، یک گرگی هست که حالا تفاوت گرگه رو میخواد متوجه بشه با یک سگ، یا یعنی که اون بیشه یا اون دشتی که پشتش هست به کدوم بیشتر دقت میکنه. اگه خواستید یه مقدار بیشتر راجع به این بدونید که چگونه فرهنگ، چگونه اجتماع به نوعی کمک میکنه ما مغزمون تغییر کنه، شاهکار این قضیه بی برو برگرد کتاب The Secret of Our Success هست، رمز و راز موفقیت ما، جوزف هنریک، که در واقع این رو هم من قبلا توی اینستاگرام خدمتتون معرفی کردم، پدیده تاسمانی بود، پدیده های دیگر رو اشاره کرده بودم. و یک مقدار کتاب سنگینتر و چالشی تری هست، Dark Matter of the Mind، ماده تاریک ذهن، دانیل اورت اینجوری اشاره میکنه تا اینجای کار. ببینید، خب ما گفتیم تفاوت‌های فرهنگی هست، تفاوت‌های اجتماعی هست. ممکنه شما با یک نگاه باز سریع‌تر اینجوری فکر کنید که خب آموزششون فرق میکنه، دخترها رو یه جور آموزش میدیم، پسرها رو ما یه جور آموزش میدیم، و به همین دلیل ممکنه تفاوت‌ها بیشتر باشه. مثلا سر کلاس شاید معلمین ریاضی رو برای آقایون جدی‌تر میگیرن. خب خیلی از اینا رو اومدن بررسی کردن، تعدیل شده، باز دیدن تفاوت مونده. برای همینه که اون جناح ذاتگرا رو حرفش خیلی مستمر وایساده، میگه ببین مدارس رو هم یکی کردیم، حتی مدارس رو مختلط کردیم، حتی گفتیم چیدمان بچه‌ها تو کلاس هم یه جور باشه، معلم حتی اومدن ضبط کردن ساعاتی که به دخترها داره توجه میکنه در مقابل پسرها توجه میکنه، یکی باز پسرها تو ریاضی جلوتر میاد. اما اگر دارک ماتری نگاه کنیم چیه؟ باز برگردیم به همون لاری سامرز، عناصر پنهان، اون عناصر نامرئی. بذارید من یه عنصر نامرئی اینجا براتون مثال بگم. یادتون هست بارون کوهن گفته بود که ذهن اختراع کننده یه ذهنیه که اگر آنگاه توش خیلی پررنگه، یعنی یه پارامتر رو تغییر میده نتیجهش رو نگاه میکنه، بعد یه پارامتر رو تغییر میده باز یه نتیجهش رو نگاه میکنه. خب یکی از ابر پارامترهایی که بشر از سن خیلی پایین شروع میکنه باهاش آزمون و خطا کردن، پرتاب اشیا هست، پرتاب اجسام هست، پرتاب نیزه هست، پرتاب تیر هست. خب شما یه تیر رو میکشی، پرت میکنی، ببینی کجا رفت، بعد یه ذره کمتر کمان رو میکشی، بیشتر میکشی، زاویهش رو پایین بالا میکنی، ببینی چه تغییر میکنه. خب حالا شما فرض کن اگر به پسر بچه ها شما بیایی کمان در اختیار بذاری و اینا تو همون سنین پایین شروع کنند، اگر آنگاه تمرین کردن، اون مهارت بر اساس آنچه در ماشین تجربه اندی کلارک گفتیم رشد میکنه. پس خیلی از تفاوت ها مال این نیست که تفاوت آموزش پرورش هست، بگی والا کتاب های درسشون یکیه، دبستاناشون ساعتاش یکیه، ما نمیدونیم چه تو تفاوت هست. یه تفاوت از یه جاهایی میاد که دانیل اورت بهش میگه ماده تاریک، یعنی شما تو محاسباتت لحاظ نمی کنی ولی اون سهم داره. همینی که شما برای بچه تون تیر کمون می خرید، این شروع می کنه ذهن به نوعی پرتابگر رو توش اندام داره، یک نوع ذهن محاسباتی رو دامن می زنید. البته میگم سریع به نتیجه نرسید، مثلا ممکنه شما بگید برای اینکه پس دختر بچه ها بخوان مهارت های ریاضیشون چیزی برشون تیر کمون و تفنگ و اینا بخریم. نه، دارم مثال میگم دیگه، دارم ماده تاریک رو میگم. باید اینا روش پژوهش مستقل صورت بگیره که ببینن این اتفاق میفته یا نه. مثلا اشیاء مکانیکی وقتی در اختیار میذاریم، اون فیزیک فولک که دیدیم در کتاب الگویابان بهش اشاره کرده بود و تو پسرها بهتر هست، رشد میکنه که متوجه میشه این چرخو که میچرخونی، مثلا اینو که میچرخونی سرعت این که میره بالا چی میشه، یا مثلا اگه این محورش رو یه ذره تنگ کنی، محورش رو یه ذره فشار روش بیاری، سرعت چرخ چی میشه. و همین ها در سنین خیلی پایین بر اساس آنچه که شما دیدید دارک اون ماشین تجربه خیلی سریع اون قسمت های مغز رو رشد میده. برای همین بذارید من اینجا یه مقدار دیدگاه خودم رو هم مطرح کنم و بعد بریم جلو مطالعات رو دنبال بکنیم. من برای خودم از این جداول درست میکنم، کاملا موافق، تا حد زیادی مخالف، تا کاملا مخالف. شما نمونهش رو تو اسلاید 90 میبینید. از خودتون خواهش میکنم، دوست داشتید از اینا برای خودتون درست کنید و هر سوالی رو که میاد
برای خودتون نشانگذاری کنید و تکامل ذهن خودتون رو هم رصد کنید. چون ما هیچ تضمینی ندادیم و نه تنها تضمین ندادیم، بلکه لازم هم هست که مرتب بازنگری کنیم در اندیشه هامون. فعلا اگه از من بپرسید جنسیت یعنی جندر، همین تفاوت های رفتار، هوش، گرایش ها و علایق برخواسته از مبانی فیزیولوژیک و ژنتیک جنسی هستند یا نه، من تقریبا اینجا علامت میزنم، من جز مخالفم. بعضی ها ممکنه خوشتون نیاد، that's the way it is، اینجوریه. ولی من معتقدم قسمت زیادی از این تفاوت هایی که شما میبینید، کاملا مخالف نزدم، یه ذره شک دارم، ولی بخش زیادش به نظر من برخواسته از فیزیولوژی و ژنتیک نیست. مال همون دارک ماتره، ماده تاریکه، مال یافته های پنهان فرهنگیه، ببخشید نامرئی فرهنگیه، invisible. نه اونی که فرهنگ به صورت علنی القا کرده باشه، یه جاهای پنهانه، نامرئی، invisible. حالا از این نامرئی‌ها بیشتر خواهیم دید. یه نمونهش همون ابزار بازی بچه‌ها بود. یه نمونه نامرئی رو شما دیدید دیگه، تو ادراک چهره، گفتم کشت برنج در مقابل کشت گندم، یا رصد کردن و نگاه کردن به اشیا در نور مهتابی در مقابل نور آفتابی. البته ممکنه شما بگین که این داستان سراییه آخه اینا، خب یه سری مقاله هست اینا رو گفته، ولی آیا اینا میتونن جمعشن این مقدار توضیح بدن؟ جسی پرینس تو کتابش میگه کامل میتونه. جوزف هنریکس اشاراتی داره که آره، بخشای زیادی از تفاوت‌های بین ملت‌ها و اینا مال این سازه‌های فرهنگیه که اینا کسب میکنن و بعداً باعث تفاوت‌ها میشه، یعنی سرایت یک سری آموزه هاست. به همین دلیل من احساس شهودیم، که حالا ممکنه شما بگین احساس شهودی علم نمیشه، آره، ولی احساس شهودی اینه که وقتی منابع رو نگاه میکنم، صحت و سقمش رو نگاه میکنم، من اون دایره قرمز رو اونجا گذاشتم. احساس میکنم که میشه با عناصر نامرئی، با ماده تاریک، اینقدر تفاوت رو توضیح داد. و یاد چارلز موری هم بیفتید، اونایی که با قاطعیت میگن نه خیر بیولوژیکی، پس برید تفاوت‌های قومیتی رو هم توضیح بدید و اگه جرأت دارین پاش وایسید. اونجا دیگه نمیتونن پاش وایسن، که چرا همون آزمونا رو شما وقتی بین جمعیت آفریقایی تبارهای آمریکا انجام میدی و سفیدپوستا انجام میدی، همون مقدار و گاهی بسیار بیشتر، اینجا شما 40 شماره 50 شماره بین مرد و زن تفاوت دیدی، در صورتی که بین مرد سفیدپوست و مرد سیاه‌پوست شما حتی ممکنه 100 تا 100 خورده شماره ببینی، و همون مقدار این تفاوت پایداره. از 1960، از زمانی که لیندون جانسون سعی کرد آموزش رنگین پوستان رو متحول بکنه، تا الان هر کاریش میکنن باز این شاخص پاورجاست. این باز میتونه به همون آموزه های ماده تاریک فرهنگی برگرده، اون شاخص های پنهان، نامرئی، ببخشید ترجمه این دوتا، شما یکیش invisible یکیش hidden. تفاوت های ذاتی در مغز زنان و مردان وجود دارد. باز من اینجا بذار دادم، احساسم اینه که نیست، یعنی اون چیزهایی که هست این مقدار ساده انگاریه، میان یه 4 تا عکس میندازن میگن تستوسترون این قسمت رو هیپرتروفی میکنه و بعد هست، ولی وقتی نگاه میکنی اون تفاوت ها رو میشه با مکانیزم هایی که ریچارد نیسبت در آورد، اکتساب ماشین تجربه، توضیح داد. آیا فرهنگ، مذهب و زبان و یادگیری جمعی قادر به برنویسی؟ این رو خودم ابداع کردم، برنویسی یعنی اوررایت، مثل اینکه سی دی می‌خریدی میگفتی سی دی رو میتونیم ری رایتش کنیم، یا فلش رو پاک می‌کنی برنامه رو پاک می‌کنی یه برنامه دیگه اینستال می‌کنی روش. برنویسی زیر ساخت‌های زیستی هستند، یعنی آیا این تفاوت‌هایی که ممکنه افراد باش به دنیا میان، تستوسترون در جنین تفاوت‌های ایجاد می‌کنه، ولی بعداً اون اکتساب، نور مهتابی در مقابل نور آفتابی، کشت برنج، نمیدونم روحیه جمعی، سر سفره با هم نشستن، نمیدونم هر کی پای تلویزیون بودن یا نبودن، میتونه اون تفاوت‌ها رو خنسا کنه و حتی در جهت مقابل ببره. و همین دلیل من تا حد زیادی موافقم فرهنگ و اجتماع قادر به بازنگاری، ری رایت کامل زیرساخت‌های زیستی است. حالا یه قضیه دیگه هم هست که راجع به رفتارهای جنسیه. من این رو در همون کتاب علیه انقلاب جنسی بهش خواهم پرداخت، چون جالبه لوئیس پری یه کتابی نوشته که اونم از اون کتابای جنجالیه، علیه انقلاب جنسی. اونم پیش فرضی رو داره
که بسیاری از این افراد دارن. میگن ببین، همونطور که ما تفاوت‌های ادراک فضایی و هوش ریاضی در زن و مرد داریم، نوع رفتارهای جنسی هم متفاوته. آقایون تمایلشون بیشتر به روابط فیزیکی و کوتاه مدت‌تره، در صورتی که خانم‌ها تمایلشون به روابط عاطفی و دراز مدت‌تره. این چالش رو چجور می‌خوای حلش کنی؟ این چالش ذاتی و بنیادی است، مثل همون تفاوت قدرت اندام فوقانی. اگر اون رو بخوای نگاه کنی، نمره بر اساس عرایز بنده این خواهد بود که نه، خیلی از اونها اکتسابیه، ماده تاریک اونها ایجاد کرده، ماده تاریکی که ممکن شما میگن هیچ کی نمیاد آموزش بده. حالا الان دیگه اومدن گفتن بیاین همه رو یکسان کنین، قانون طبق قانون برابرن، طبق نمیدونم حالا کشورهای اونور رو عرض میکنم، خیلی از چیزها اومدن گفتن که شما اصلا هر گونه نمیدونم تمایز جنسیتی، تمایز کلامی بذاری جرم داره، ولی با این حال این تفاوت‌ها باقی مونده. میگم خب ماده تاریک رو که کنترل نکردین، اون اینویزیبل رو که کنترل نکردید، این شاخصا رو شروع کنیم تو ذهن ببینیم. خب یه مقدار از کتاب ریچارد ریوز دور شدیم، ببخشید، ولی لازم بود. یعنی میخوام بگم این بحث رو برای خودتون باز بذارید و از این دایره ها درست کنید، هر کدوم که یه جا بذارید. من به همه هم احترام میذارم، حتی اگر بذارید کاملا مخالف. یعنی ما افرادی رو داریم که هستن و افراد برجسته هم هستن در علوم دانشگاهی، میگه ببین اصلا کارش نمیشه کرد، کاملا سخت افزاریه، این تلاش میکنن، این همه هی میگی اون مدارهای مغز بر اساس هورمون‌ها در دوره جنینی که برگرفته از کروموزوم‌ها هستند فعال میشن و بعد دیگه اون مسیر خودشون رو میرن و بهتره اینو به رسمیت بشناسیم، بی خود دعوا نکنیم، در صورتی که یه عده مثل من فکر میکنن. حالا میگم قسمت من همونطور که من به تبعاتش دارم فکر میکنم، فقط اون نیست، فقط اون قسمت پایش هم هست که آیا واقعا مغز چجوری شکل میگیره، چون شما یه سری سوالات دیگر رو هم باید بهش بپردازید. سوالی که از من خیلی میپرسند و جالب، علم هنوز نتونسته راه حلی پیدا کنه، مثلا گرایش های جنسی اصلا چجور پیدا میشن، چرا مثلا آقایون اکثریتشون به فرم خاصی از اندام جنس مخالف علاقه دارند، فیزیک جنس مخالف علاقه دارند و برعکس، اینا چجوری تو مغز حک میشه. ماشین تجربه اندی کلارک میتونه خیلی خوب اینا رو توضیح بده. وقتی شما دیگه رنگ پیرن رو اینقدر متفاوت میبینی، اینی که چرا مثلا آقایون به صفات خاصی در خانوم ها حساسن و برعکس، این رو که دیگه خیلی راحت میتونه توضیح بده دیگه. اون سیستم میفته توی اون لوپش، شروع میکنه حدس میزنه، حدس خودش رو تنظیم میکنه و بعد برمیگرده و این با تکرار به صورت یک یادگیری در میاد که حتی به سیستم ادراکی هم سرایت پیدا میکنه. خب گفتم از کتاب ریچارد ریوز دور شدیم، برگردیم به کتاب ریچارد ریوز. این فصل آخرش یه نکته قشنگی رو ارائه میده که دلم نیومد، حیفم اومد که بهش نپردازم. اینم نگاه کنید جالبه که این بحران آقایون یه بخشش مال اینه. یک اسلاید هست که این از کتاب خود ریچارد ریوز هست، این میزان اشتغال آقایون در چند رشته مختلفه: پرستاری، مددکاری اجتماعی سوشال ورکر، روانشناس و معلم ابتدایی و دوره متوسطه. اگه نگاه کنید مثلا اون روانشناس رو ببینید، 1980 حدود 60% روانشناسان مرد بودند، الان شده 20%. و ریچارد ریوز در یکی از گفتگوهاش با مایکل شرمر، گوش بدید گفتگوی قشنگیه، میگه حتی اگر شما روانشناسان زیر 30 سال رو در نظر بگیرید، یعنی روانشناس زیر 30 سال، 95%شون در کشور آمریکا خانوم هستند. یعنی به عبارت دیگر رشته روانشناسی داره کاملا رشته زنانه میشه. باز دو الگوی دیگر رو نگاه کنید، مددکاری اجتماعی و معلم ابتدایی هم همینطوره و پرستاری هم که از روز اول این گونه بوده. ریچارد ریوز گریزی میزنه به یک کتاب جالب دیگه که خوشبختانه این کتاب ترجمه شده. اینم جز لیست مطالعاتتون بذارید، به نظر من بسیار کتاب جالبی است، از فردی به نام جورج آکرلوف. آکرلوف اقتصاددانه و فکر میکنم برنده نوبل هم هست، نوبل اقتصاد هست. کتابی داره تحت عنوان اقتصاد هویت، Identity Economics، و اشارش بر اینه که ببین یه شغل فقط درآمد نیست که تعیین میکنه. شما همه افراد سری میان میگن این شغل رفتی این خوبه، اون نرفتی این خوبه، و فکر میکنن که خب فقط درآمد و سختی کاره دیگه. نه،
یه عنصر خیلی مهم توش هویته. اون شغل چقدر به من معنی میده، چقدر با اون برداشتی که از خودم دارم همخوانه. یکی از این هویت ها هویت جنسیتی است. مثلا شما در نظر بگیرید نظامیگری به صورت سنتی یه هویت مردانه داره، رژه رفتن و پادگان و چتر باز و کماندو و اسلحه و فرمانده و اینا تو تجسم همه هویت مردانه داره. و وقتی خیلی از افراد میرن دبیرستان نظام، میرن دانشکده افسری، فقط این نیست که چقدر پول در میاری، شغلش چیه، اینا احساس میکنه آره اون احساس مردانگی، هویت مردانگی من رو ارضا میکنه و به همین دلیل میرن. و برای همین هم است که خیلی ها میبینید درگیر رشته های نظامی میشن و در صورتی که بعدا میگه نه درآمد خوبی داشت، خیلی هم سخت بود، همیشه هم باید از این شهر به اون شهر میرفت، ولی خیلی خوب بود، اصلا هیچی با اون مراسم صبحگاهش رقابت نمیگه، یا اون رژه رفتن قشنگ احساس مردانگی که به آدم میداد. و مغز اقتصاد هویت رو مطرح میکنه. اینم بهتون بگم که آکرلوف ازش کتاب زیاد ترجمه شده، یک کتاب دیگه داره تحت عنوان روحیات حیوانی یا خوی حیوانی، و یک کتاب دیگه هم باز داره فریب تومه ها که Fishing for Fools. این خیلی قشنگه، یه جوری این جزء کتابایی بود که فکر میکنم امیدوارم براتون یه بار معرفیش کنم، جورج اکرلوف، که در واقع داستان فریب و سوء استفاده رو در جهان مدرن میگه، چه جوری این شرکت ها شما رو فریب میدن، تو آگهی هاشون گولتون میزنن، شما رو وادار به مصرف کالایی میکنن که نمیخواید و از تکنیک های هویتی و روانشناسی و اینا استفاده میکنن. کارهای اکرلوف خواندنی است و خوشبختانه گفتم بیشترش هم ترجمه شده اون کارهای اصلیش. پس Fishing for Fools رو ببینید، فریب تومه ها ترجمه شده و روحیات حیوانی یا خوی حیوانی و بالاخره اقتصاد هویت. حالا این چی داره میگه تو این داستانا؟ یه راست میگه. ببین وقتی رشته ها مثل این اسلاید قبلی که 94 هست کم کم به یک جنس تعلق پیدا میکنند، کم کم یه بار هویتی پیدا میکنند. مثلا شما در نظر بگیرید رشته پرستاری. و جالبه تا این رو گفت من این فیلم در ذهنم اومد، بعد چند صفحه بعد دیدم ریچارد ریوز اتفاقا خودش به همین فیلم اشاره کرده و توصیه کرده برید این مجموعه فیلم ها رو ببینید. یه فیلم هایی هست بن استیلر بازی میکنه، رابرت دنیرو هست، Meet the Parents، Meet the Fockers and Little Fockers. نمیدونم شاید دیده باشید، به خصوص اون میت پرنسش یک شاهکاره، کمدی هست، خیلی جذابه. و در واقع داستان این هست که بن استیلر رشتهش پرستاریه، یعنی یه رشته‌ای که تا حدی الگوی هویتیش زنانه است و وارد یه خانواده میشه که اون خانواده تا حد زیادی مرد سالارن، پدر افسر سابق CIA بوده، همش از بازار بورس و وال استریت و اینا حرف میزنه و این یه جوری هویت متقابل داره. خیلی قشنگ نشون میده فیلم رو، به نظر من فیلم رو ببینید میارزه اگر ندیدید، که چه جوری هویت مرد سالارانه در واقع تلاقی پیدا میکنه با یه شغلی که خیلی هویت مرد سالارانه نداره. حتی یه جا هست که میگه من پرستارم و اون باجناقش یا باجناق آیندهش به طنز میگه آره خیلی خوبه آدم بره به هم نوعش کمک کنه، منم بعضی وقتا کارهای خیریه میکنم. خب شغلت چیه؟ یعنی فکر میکنه که باید حتما شغل یه شغل کاملا نظامی، خلبانی، نمیدونم بازار بورس باشه، چیزایی که هویتش خیلی داد میزنه مردان است. و اینجا ریچارد ریوز میخواد این استفاده رو بکنه، میگه که در واقع اینم اکرلوف هست، بله اکرلوف در واقع این برگردم به این اسلاید، به این اسلاید 94 میگه ببین وقتی رشته ای میاد زنانه میشه اون بار هویتیش وجود داره، و اگر شما اون زیر ساختای مرد سالارانه رو با خودت آورده باشی دیگه تو اون رشته احساس اقناع، رضایت و همچنین شادکامی نمی کنی. میگه مثلا همون فیلم Meet the Parents رو برید ببینید. و اشاره که ریچارد ریوز کرده اینه، میگه این نیست که خانوم ها اومدن جای آقایون رو گرفتن، جاشون رو تنگ کردن، اینا نمیتونن سر کار برن. داستان اینه وارد بعضی رشته ها شدن که اتفاقا این رشته ها از نظر رشد تعداد مشاغل و همچنین فراگیر بودن خیلی استراتژیکه. این چهار تا رشته رو نام میبره که اینها رو در واقع تحت عنوان محور هیل، هلف،
education, administration و literacy یاد میکنه که مثالهاش اینجا هست: مددکاری اجتماعی، روانشناسی، معلم ابتدایی و پرستاری. یه وقتی این رشته ها با حضور پررنگتر خانوم ها مواجه میشند، آقایون احساس میکنن به ویژه اون آقایونی که اون رگه های مردسالاریشون خیلی پررنگه، احساس میکنن ما تو این رشته دیگه نمیتونیم بیاییم، این رشته به نوعی با ما نمیخواه، من برم مثلا معلم ابتداییشم. اون تو ذهنش یک رشته کاملا مردسالارانه کلاسیک میبینه، مثلا خلبان بمب‌افکن بشم. در صورتی که خب مگه چند تا خلبان بمب‌افکن فرصت شغلی هست؟ چند تاتون میتونید نمیدونم وارد یگان ویژه هوابرد چتر باز بشید؟ بیشتر مشاغل از نظر جامعه همینا هستند. و بعد به خاطر اینی که احساس میکنن اینا با هویت جنسیتی ما ناسازگاره، از این رشته ها مرتب خارج میشن، یا اگرم تو این رشته ها هستن احساس نارضایتی شغلی میکنن، همش افسردن، همش میخوان مرخصی بگیرن، همش احساس میکنن پیشرفت نمیتونن بکنن، بی انگیزه میشن، حس میکنن ADHD دارن. و میگه این کمر بخش زیادی از بدنه کار نیروی مردانه رو میشکنه. پس راه حل اصلا سهمیه بندی نیست، اصلا جلوگیری از حضور خانم‌ها تو این رشته‌ها نیست، شکستن اون استریوتایپ یا اون تروارای مردسالارانه است که برای آقایون رشته‌هایی مثل معلم ابتدایی نباید احساس کنه با هویت جنسیتی من، با هویت مردسالاری من تضاد داره و اونا رو فراری بده. میگه وقتی این رشته‌ها خالی میشن، اینا زیرساخت اقتصادند، زیرساخت شادکامی شغلی هستند. درسته نسبت به رشته های کلاسیک درآمدشون پایین تره، ولی بخش زیادی از نیروی کار اون تو بوده و بعد اینا حذف شدند. و این حذف شدنه با شاخص های خوبی نشون داده تقصیر این نیست که جار و خانم ها اشغال کردن، بیشتر مقوله ایه که اکرلوف بهش اشاره میکنه، اقتصاد هویت. و این اقتصاد هویت درست نمیشه مگر اینکه شما مثل همین فیلم Meet the Parents به نوعی یاد بگیری که آره نباید هر چیزی رو مرد سالارانه زن سالارانه ببینی، مشاغل مردانه مشاغل زنانه. و تا زمانی که اینجوری نگاه میکنی مرتب اون پایگاه ها رو از دست میدی، یکی یکی پایگاه ها از دست میره و فقط چند پایگاه میمونه که اون چند پایگاه شما در حسرتش خواهی موند. یعنی انبوهی از افراد که در رشته های هیل، هلف، ادوکیشن، ادمنستریشن، لیتراسی که نشون داده بود بخش اصلی بدنه شغل هست و این بدنه در حال رشده، شما اینا رو رها میکنی به امید اون چند رشته نادر و بسیار دست نیافتنی مردسالاری کلاسیک از خلبان گرفته، که تازه اونا هم به تدریج میبینی داره هویت مردسالاری خودش رو از دست میده. خب تا اینجای کار به نظرم اومد تحلیل قشنگی بود و توصیه میکنم کتاب رو دنبال بکنید. ولی جالبه ریچارد ریوز کتاب دیگه هم داره، مال 2017 هست، Dream Hoarders، که میشه در واقع احتکار کنندگان رویا. و یک بحث قشنگ اقتصادی ارائه داده و جالب بود، من تعجب کردم که چرا ریچارد ریوز به همین یافته های کتاب 2017 خودش تو این کتاب درباره مردان و پسران خیلی استناد نکرده. در صورتی بخش زیادی از جواب معمام این توه، یکیش اون اقتصاد هویتی بود، یکیش اون باورهای فرهنگی و کلیشه‌ای بود، ولی این خیلی بهتر میتونه توضیح بده. و برای من یه معماست، یه سواله، حالا باید ببینم بعداً سخنرانیاشو ببینم که خب با این خیلی بهتر میتونستی توضیح بدی. این کتاب رو اگه خواستید نگاه کنید، به قول معروف تورقش میارزه، تعداد زیادی نمودار داره، من خیلی عمیق نخوندمش، بخشایشو نگاه کردم، ولی خلاصه داستانش اینه، یه چیزیه که ما مرتب در جهان مدرن داریم میبینیم. این یکی از اون اصلهاییه که شما بسیاری از بحثاتون روی این سواره. داستانش هم اینه، میگه اگر شما به طبقه بالا و بالای متوسط تعلق داری در جهان غرب، حالا بازی عده تکانشون رو نمیتونن کنترل کنن، زری ممکنه این چیز بگه خب به ما چه، آره، ولی خیلی جالبه الگویی رو که کشورهایی در حال توسعه طی میکنن خیلی شبیه اوناست، یعنی دیر یا زود دقیقا همون الگو میاد سرشون. و داستان به این صورته که میگه طبقه بالا و متوسط بالا طی سالهای اخیر، به ویژه 40 سال اخیر، اصلا مبدأ تاریخ مثل که شده از زمان ریگان و تاچر 1980، اونا مرتب دارن رشد میکنن
و طبقه پایین و متوسط به پایین در جا میزنند. هر جا رو نگاه میکنی آمارا اینو نشون میده. مثلا اسلاید 101 رو نگاه کنید. 40% پایین جامعه درآمدشون از 1980 تا 2012 یه مختصر زیاد شده با احتساب تورم، در صورتی که اون 81% تا 99% اول جامعه، یعنی اون 20% بالای جامعه، ببینید افزایش درآمد خیلی محسوس تر بوده. یعنی چی رو داره میخواد بگه؟ میگه اگر شما جزء نیمه پایین جامعه هستی، همینجور که داری میری جلو متوسط درآمدت به زور میاد بالا. حتی بعضی از آمارهای بدبینانه میگه از 1980 تا 2020 هیچ تغییری نکرده. یعنی ممکنه اسمن بگی اون زمان 10000 دلار بود، الان شده 20000 دلار. آره، به خاطر تورمه دیگه. اون چند درصد تورم رو لحاظ کنی، درآمدت با حساب دلار اون زمان هیچ فرقی نکرد. در صورتی که اگه شما جزء 10% اول جامعه باشی، درآمدت دو برابر شده یا بیشتر شده. و باز همین شاخص ها رو نگاه کنید، چند تا نمودار قشنگ داره. اسلاید 102 رو ببینید. اگر شما درآمدت بین 0 تا 40000 دلار در سال هست، خیلی کمتر ورزش میکنی و بیشتر سیگار میکشی در مقایسه با اونی که درآمدش به قول معروف بالای 100K هست، بالای 100000 دلار. یعنی فقط داستان درآمد نیست، وقتی به اون سمت حرکت میکنی اندام متناسب تر داری، ورزشکارتر هستی و کمتر سیگار میکشی و باز بیشتر هم عمر میکنی. این همون داستانیه که من چندین بار بهش اشاره کردم، از کارهای سر مایکل مارموت بگیرید تا پدیده‌هایی مثل همون 30 سال گم شده و در واقع تفاوت سنی 20 سال تفاوت و اینها همینه وجود داره، که مثلا شما نگاه میکنید 40% پایین اجتماع متوسط سنشون شاید حدود 78 ساله، در صورتی که اون یکی ها 88 ساله، اون 20% بالا. پس یه جوری به نظر میاد یه شکافی در حال شکل گیریه. این شکاف من نگاه کردم تقریبا مستنده. یعنی شما بیا یه جامعه رو دهک دهک کنی، اگه دهک اول جامعه هستی داری میری بالا، 5 دهک پایین جامعه هستی، حتی در اقتصادهای لیبرال، در اقتصادهای روبه رشد، اقتصادهایی که رشد سالانه 3-4% دارن، بازم در جا میزنی، درآمدت نمیره بالا. یعنی درآمدت داره میره به اون 10-20% اول. این که چرا این داره اتفاق میفته یک سوال خیلی پیچیده اجتماعی اقتصادیه و منم اقتصاددان نیستم، ولی لذت بخشه بشینی استدلال های افراد مختلف رو بخونی، از اینی که ماهیت تکنولوژی داره عوض میشه، از اینی که ماهیت ثروت داره عوض میشه، اون اصل برنده همه را میبرد است، اصل اینی که تخصص گرایی داره افراطی تر میشه و طبیعی است که اون 50% پایین تخصص خیلی برجسته ای ندارن، از اینی که کار یدی داره کم ارزش تر میشه و توسط ربات ها داره جلوش جاش گرفته میشه، از اینی که فرایند در واقع کشورهای در حال توسعه مثل چین و هند دارن اون مشاغل رو پر میکنن، در نتیجه کشورهای غربی داره اون مشاغلشون آسیب میبینه، همه اینا مطرحه. ولی آنچه که هست اینه، جز نیمه پایین باشی داری در جا میزنی و اون 10% 20% اول باشی داری رشد میکنی. کتاب مرگهای ناامیدی آنگوس دیتن بسیار جالبه، میگه وقتی جز اون نیمه پایین هستی، حتی مرگت هم بیشتر میشه، خودکشی بیشتر میشه، مصرف مواد بیشتر میشه، اووردوز بیشتر میشه، سیروز الکلی بیشتر میشه، طول عمرت کمتر میشه، شادکامیت کمتر میشه، نارضایتیت کمتر میشه. و باز این ضربه تو نیمه پایین تو مردان بیشتر خورده و دلیلش رو به همون هویت شغلی میگن. میگن اینا از اون مشاغلی که درآمد کم داشته به خاطر اینکه احساس میکنن ماهیت زنانه داره، دارن دوری میکنن، دیگه نمیرن معلم ابتدایی بشن و غیره، در نتیجه همه جور شغلشون از دست میدن و ولی خانوم ها کمتر از این نابرابری ضربه خوردند و این میتونه توضیح بده اون افول پسران و مردان و اون بحران مردان رو که وجود داره. و جالبه که حتی نشون میده این بحران تداوم هم پیدا میکنه. چگونه؟ وقتی اومدن نگاه کردن دیدن اینی که تحصیلات پدر خانواده چقدر باشه دقیقا منتقل میشه تا حد زیادی به تحصیلات فرزندان، و در واقع اگر پدر شما تحصیلات عالیه داره به شما منتقل میشه و شما هم به نسل بعد منتقل میشه. این همین رو شما در همین لایه‌های مختلف میبینید.
و در واقع به نظر میاد مدارس خوب و دانشگاه های نخبه، دانشگاه های درجه یک، باز داره شو ارتباط پیدا میکنه که جزء کدوم دهک هستید. مثلا اگر شما نگاه کنید دانشگاه های آیوی لیگ، اون دانشگاه های نخبگان آمریکای، کالج های نخبگان، الان داره بیشتر توسط افرادی پر میشه که جزء 20% اول جامعه هستند. پس اون 20% بیشتر عمر میکنه، امید به زندگیش بیشتره، بیشتر ورزش میکنه، مرگ‌های ناامیدی توش کمتره، سرخوشتره و احساس شکست کمتر میکنه، بچه‌هاشو بیشتر به دانشگاه خوب میفرسته و غیره، و اون طرف داره آسیب میبینه و اون طرف که آسیب دید همون انبوه مردان در بحران رو میشناسه، اون چیزی که جوردن پیترسون هم بهش اشاره میکنه. ولی این تقصیر این نیست که مشاغل رو گرفتند و تحویل خانوم ها دادند. پدیده هویتی و تا حدی برمیگرده به طرحواره‌های فرهنگی که اون پایین داره شکل میگیره. و اینکه چرا اصولا اون نیمه خوب رشد نمیکنه، اینو اقتصاددانا باید بگن. دانیل ساسکیند دیدیم در کتابی داشت در مورد آینده شغل، میگفت اون شغلایی که توسط هوش مصنوعی قابل جایگزینی هستند به شدت آسیب خواهند دید. همین الان شما یه نگرانی دیگر رو نگاه کن، به همین مقوله درباره مردان و پسران. یک شغلی که بیشتر به اون لایه ها تعلق داشت شغل حمل و نقل هست. این شغل به صورت سنتی مردانه است، خیلی کم شما راننده تریلی میبینید خانم باشه و اون هویت مردانش رو حفظ کرده و برای همینه که با وجود اینه که درآمدش ممکنه خیلی بالا نباشه، با این حال آقایون اون اتصال عاطفی به اون شغل رو دارند. ولی نگاه کنید یه شغلی است که به شدت در معرض خطر رشد هوش مصنوعی است. یعنی اگر این خودروهای خودران پیدا بشن، شما انبوه دیگری رو خواهید دید که مشاغلشون رو از دست میدن و وارد همون جرگه ناامیدان میشن. و البته باز ریچارد ریوز هم قشنگ میگه دیگه، فقط احساس بشر دوستی و نوع دوستی نیست، احساس این هست که بعدن اون لایه ها ممکنه توسط افراد غیر مسئول به شیوه غیر مسئولانه در واقع بسیج بشند، در انتخابات، در رای گیری، در فشار آوردن به بقیه جامعه اینا، و میتونه بحران هایی رو از نظر اجتماعی دامن بزنه. خب تقریبا به انتهای کتاب نزدیک شدیم. یک کتابی که بعد از اون چاپ شده ولی جالبه، از اون موارد نامرئی توش خیلی زیاده، کتاب جنریشنز، نسل ها، جین توینج نوشتدش. جین توینج فکر کنم آشنا هست، کتاب های زیادی راجع به نسل های مختلف داره، تفاوت نسل جنریشن زی، میلنیال ها، جنریشن ایکس، بومر ها و سایلنت ها رو بررسی کرده. اینم گذاشتم تو فهرست معرفی، ولی بازم میخوام بگم اینم یه چیز جالب آر داره و اونم اینه که از اون نامرئی ها خیلی توش اشاره کرده. مثلا همینه که وسایل خونه عوض شده، یخچال، ماشین لباسشویی، وسایل منزل ماهیتش تغییر کرده، چقدر روی مقوله فردگرایی اثر گذاشته. مثلا ما میدونیم فردگرایی در جهان رو به رشده و با خودش تبعات جدی داره، منتها ممکنه همه دنبال دست پنهان بگردیم. آره یه عده دارن فردگرایی رو دامن میزنن، نمیدونم یه سری فیلسوف هستن، یه سری سیاستمدار هستن، یه سری آدم ها مثلا پول درارن شما رو بفرستن طرف مطامع شخصیتون، در صورتی که جین توینج خیلی خوب نشون داده که افزایش همین وسایل خانگی به نوعی باعث شده که اون نظام جمعگرای سنتی با محوریت خانواده های پر جمعیت تبدیل بشه به حتی زندگی های تک نفره، در صورتی که خیلی ها اونا رو از حواسشون نیست، اون دست نامرئی رو نمیبینن که لری سامرز میگه. و خیلی قشنگه، فکر میکنم اینم میتونه کمکی باشه، مکملی باشه به مقوله بحران پسران و آقایان. امیدوارم از این کتاب بهره برده باشید. سعی کردم کتاب رو خدمتتون ارائه بدم و دیدگاه‌های جریان شناسی رو هم خدمتتون یادآوری کنم. برای ختام این بحث یک شاید بگم واقعی رو میخوام براتون یادآوری کنم که برای فکر کردن چیز بدی نیست، هیچ ربطی به کتاب نداره، یعنی تو کتاب از این فرد نام برده نشده. اینو خیلی وقت پیش یه جا خونده بودم و حس کرده بودم که چقدر جالبه، همیشه ذهنمو درگیر کرده بودم این داستان مردسالاری و همچنین ماسکولینیتی توکسیک، سمی و غیر سمی و غیره. اونم داستان جالبی است. حالا یه ذره روش فکر کنید، به همین کلیشه های فرهنگی، و
به مقوله مردانگی، زنانگی و غیره. یه شخصیتی تو آمریکا پیدا میشه به نام آن اوکلی. این یه دختر خانم بوده و از کودکی شروع میکنه با وینچستر خانوادگی تمرین کردن و به یک تکتیرانداز درجه یک تبدیل میشه، قهرمان تکتیراندازی که نمونه اون رو خیلی کم دنیا دیده بوده. بازم میدونید تیراندازی یک صفت کاملا مردانه است، یک شغل و هویت مردانه داره. این با وینچسترش تقریبا هر چی رو با دقت میزده و اینقدر مشهور میشه که جوایز زیادی دریافت میکنه، تورهای متعددی میره برای اروپا، آمریکایی بوده، میره اروپا میگرده و یه جا میرسه به امپراتور آلمان، کایزر ویلهلم دوم. این همون امپراتوریه که زمان جنگ جهانی اول امپراتور بود و در واقع جنگ جهانی اول رو هم درست کرد و فکر میکنم حتی این سیبیلای چخماقی و یه نگاه به قیافش میتونه از اون هویت مرد سالارانه خیلی جدی پروسیش یاد کنه که اینقدر این در واقع سمبول اون سیستم مرد سالار و پدر سالار بوده. جالبه این آن اوکلی رو میبینه و اون راجع به قدرت تیراندازی آن اوکلی براش تعریف میکنن و خب یک حس مردانگی خیلی پررنگ داره، حتی سمی هست و در مقابل اون احساس میکنه که باید کم نیاره، نمیدونم چیه، میگه خب راست میگی، یعنی اینقدر واقعا توان داری؟ میره از یه فاصله وای میسته، من تو نفهمیدم فاصله چقدره ولی تو کتاب های مستنده، سیگار رو میذاره رو لبش وای میسته میگه اگه راست میگی بزنش و آن اوکلی از راه دور میزنه و سیگار رو از لب امپراتور میپرونه. این حالا داشتم فکر می‌کردم واقعا کدوم یکی از اینا نترس‌تر بوده و این اقدام کایزر از چی بوده؟ میدونی آخه خب خیلی خطرناکه، یه ذره میرفت اون وقتا تیر میخورد به کلش دیگه، کارش تموم بود و حتی اطرافیان میتونم تصور کنم چه احساس وحشتی داشتن. امپراتور رفته وایساده، یه نفر از راه دور با تیر بزنه سیگار رو از رو لبش بپرونه، سیگار کوچیکن، سیگارت هم بوده، سیگار برگ نبوده و این شجاع بوده، اون شجاع بوده، این خیلی مردانگی توکسیک داشته، اون مردانگی توکسیک داشته، این میخواسته جلو اون کم نیاره، در این حال احساس کرده که خب اگر شما خانوما رو دست کم میگیری جون خودتو گذاشتی تو کف این که تیرانداز خانوم بخواد سیگار رو از رو لب شما بزنه. خلاصه این حکایت از اونایی که ذهن منو درگیر کرده، شما هم بهش فکر کنید. واقعا این چالش ماسکولینیتی توکسیک در مقابل ماسکولینیتی بالغانه فکر میکنم هست. واقعا آیا این چی بوده؟ برای فکر کردن چیز بدی نیست. خسته نباشید و تا جلسه بعد خدا نگهداره همگی.